شاه محمود بعد از اطمینان از قلمرو کوچک خود در افغانستان به فکر انهدام امپراتوری صفوی ایران افتاد. شرط دومش این بود که دختری از خاندان شاهی ایران با جهیزیه 125,000 سکه طلا به شاه محمود بدهد. شاه محمود افغان اصفهان را محاصره کرد. محاصره 8 ماه به طول انجامید و کار به جای رسید که مردم گوشت سگ و پشک می خوردند. ماجرا از آنجا شروع شد که گرگین خان که بعد از شورش در گرجستان توبه کرده بود، میرویس افغان را دستگیر و به اصفهان فرستاد. گرگین خان از سرداران گرجی تبار دوره صفوی و حاکم امپراتوری صفوی در ایالت قندهار بود. در ابتدای کار میرویس خان کلانتر قندهار بود، اما هنگامی که دولت ایران حکومت قندهار را در 11-19 هجری قمری به گرگین خان سپرد، میرویس خان که مورد سوء ظن حاکم واقع شده بود به اصفهان تبعید شد. در اصفهان میرویس به ضعف دولت صفوی پی برد و با دسیسه بزرگان دربار شاه را نسبت به گرگین خان بدگمان ساخت و سپس به بهانه زیارت مکه از شاه اجازه سفر گرفت. در آنجا از علمای اهل سنت فتوا گرفت که محاربه با شیعیان موافق احکام شهر است. پس از بازگشت به اصفهان در 1709 میلادی اجازه یافت که به قندهار برگردد. او به بهانه حمله روس خودش را به قندهار رساند و گرگین خان را کشت و خودش مستقلانه به حکومت رسید. بدین ترتیب میرویس خان هوتک یا میرویس خان نیک از قبیله غلجایی بنیانگذار پادشاهی هوتکیان شد. او در قندهار تولد یافت. پدرش سلیم خان و مادرش نازو انا دختر یکی از خانهای قبیله توخی بود. شاه حسین صفوی دوبار برای سرکوب میرویس خان به قندهار لشکرکشی کرد. بار اول 30,000 نیرو را با سرکردگی برادرزاده گرگین خان فرستاد، اما از این میان تنها 700 نفرشان توانستند جان سالم به در برده و به ایران فرار کنند. بدین ترتیب تلاش حکومت صفوی برای سرکوب میرویس خان ناکام می شود. میرویس خان اما عمر کوتاهی داشت و در سال 1715 به عمر 41 سالگی چشم از جهان پوشید. بعد از مدت کوتاهی که برادرش حکومت کرد، پسر شاه محمود افغان که 19 سال سن داشت به قدرت رسید. شاه محمود بعد از اطمینان از قلمرو کوچک خود در افغانستان به فکر انهدام امپراتوری صفوی ایران افتاد. دولت صفوی از مدت رو به فاسد شدن نهاده و فساد آن به حد نهایی رسیده بود. مردم قلمرو ایران از فساد دستگاه اداری به قدر منزجر بودند که حتی به شورش و اختشاش هم دست می زدند. در چنین شرایط شاه محمود نخست در سال 1720 میلادی به استقامت کرمان حرکت کرد، اما قوای صفوی به دفاع برخواستند و محاصره قلعه کرمان طول کشید. سردار مشهور ایرانی لطفعلی خان هم را با سپاه کمکی وارد جنگ شدند. هنوز جنگ دوام داشت که شاه محمود خبر شد که سلطان بیژن فراهی در شهر قندهار شورش کرده و ملک جعفر سیستانی محبوس سیاسی راره ها و متحد خیش ساخته است. بنابراین شاه محمود کار کرمان را ناتمام گذاشته به قندهار برگشت. اما پیش از آن که او در قندهار برسد، خود مردم برخواسته و شورشیان را مغلوب و سلطان بیژن و ملک جعفر را از بین بردند. شاه محمود در سال 1721 با 28,000 عسکر پشتون، ازبک، ازاره و تاجیک و یک توپخانه ضعیف زنبورک از راه کرمان رو به جانب ایران حرکت کرده و بعد از اشغال بم و کرمان راه اصفهان در پیش گرفت. ملت ایران که از ظلم و فساد دولت صفوی به جان رسیده بودند،
هیچ یک از دولت حمایت نکردند و به دفاع بر نخواستند. ولی با آن که دولت صفوی از حمایت مردم خود محروم بود و رجال کاری کشور را چون فتح علی خان و لطف علی خان کور و حبس کرده بود، در اصفهان 60,000 عسکر و یک توپخانه بزرگ و منظم داشت. همین که شاه محمود از کرمان تا نزدیکی اصفهان بدون جنگ رسیده بود، شاه حسین صفوی بی‌طرفی ملت و ضعف خود را احساس کرد. لذا محمد خلی خان صدر اعظم او به شاه محمود پیشنهاد صلح با قبول تادیه 37,000 مسکوک طلا کرد. شاه محمود نپذیرفت و شرایط صلح را چنین تعیین کرد که نخست شاه ایران ولایت خراسان کنینی را که جز قدیمی افغانستان است به افغانستان واگذار کند. شرط دومش این بود که دختری از خاندان شاهی ایران با جهیزیه 125,000 سکه طلا به شاه محمود بدهد. شاه و وزرای ایران در رد و یا قبول پیشنهاد شاه محمود متردد بودند، اما والی خوزستان عبدالله خان مخالفت کرد و جنگ را ترجیح داد. بدین ترتیب 50,000 سپاهی با 24 توپ بزرگ از شهر اصفهان به غرض جنگ خارج کردید. این جنگ بسیار شدید بود و توپخانه ایران تلفات سخت به قشون افغانی وارد کرد و عبدالله خان والی خوزستان چنان که ادعا کرده بود رشادت و لیاقت نظامی از خود نشان داد و عده‌ای از سپاه افغانی را اسیر گرفت. اما امان الله خان قمندان سواره افغانی با قوای خود در این جنگ دشمن را به ستو آورد و جنگجویان افغانی سیلا و بدست بی باکانه بالای توپخانه ایران حمله کرده و با قبول تلفات سنگین در زیر آتش توپ و تفنگ توپخانه دشمن را گرفتند. از آن به بعد آتش توپ و زنبورک و تفنگ متوجه سپاه ایران شد و تلفات اردوی ایران در حدود 25,000 نفر رسید. احمد خان قمندان توپخانه و رستم خان قمندان غلامان شاهی ایران جز این کشته شدگان بودند. بدین ترتیب مقاومت در برابر خشونه از جان گذشته‌ای که در فاصله صدها میل دورتر از وطن خود می جنگید محال شد. بقیه از سپاه ایران به شهر اصفهان عقب نشستند و متعاقباً در طی جنگ‌های متفرق افسران اردوی ایران آنقدر عصبی شدند که امر دادند اسرای افغانی را از تیغ بکشند. در میان این اسرا 3 نفر از خاندان شاه محمود نیز کشته شدند. این حرکت غیر عادی نه این که سبب اعدام تمام اسرای ایرانی در اردوی افغانی گردید، بلکه خصومت شخصی بین دو پادشاه را بر جنگ نظامی و سیاسی افزود. شاه محمود افغان اصفهان را محاصره کرد. محاصره 8 ماه به طول انجامید و کار به جای رسید که مردم گوشت سگ و پشک می خوردند. وضعیت آنقدر بد شد که پس از آن اقدام به خوردن گوشت دیگر هموطنان خودشان کردند. از طرف دیگر جنازه های زیاد در اصفهان ریخته بود و دفن آنها بسیار سخت شده بود. در این شرایط تنها تدبیری که دربار صفوی کردین بود که یکی از پسران شاه سلطان حسین را به عنوان ولیعهد انتخاب کردند. ابتدا سراغ سلطان محمد میرزا رفتند و او را از حرمسرا بیرون آوردند. او اما قبول نکرد. وقتی جمعیت را دید ترسید و به حرمسرا بازگشت. سراغ پسر دیگر سلطان حسین به نام صفی میرزا رفتند و او نیز قبول نکرد. سیومین پسر او طهماسب میرزا را به عنوان ولیعهد انتخاب کردند و مخفیانه او را فراری دادند، به این امید که به شهرهای دیگر مانند قزوین و کاشان بروند و به شکستن محاصره کمک کنند. روزگار سخت‌تر شد. زمانی که شاه سلطان حسین این اوضاع را دید گویا به ذهنش خطور کرد که تقدیر امین است و تصمیم گرفت از کار کنار بکشد. لباس سلطنت را درآورد و لباس عزا پوشید
و به شرط محمود افغان نیز عمل کرد. یعنی دخترش را برای او فرستاد و خودش هم در 11 محرم یک روز بعد از عاشورای سال 1135 قمری برای مذاکره از شهر خارج شد و به محمود افغان اعلام کرد که اراده خداوند این است که حکومت به تو تعلق گیرد. حتی به دست خودش تاج شاهی را بر سر محمود افغان گذاشت. بدین ترتیب محمود افغان در 15 محرم وارد اصفهان شد و در کاخ 40 ستون اصفهان ضیافت برگزار کرد و با دختر سلطان حسین ازدواج نمود. او دختر دیگری از شاه را نزد برادرش در قندهار فرستاد و خودش با خواهر سلطان حسین نیز ازدواج کرد. بدین ترتیب بود که شهر اصفهان با آن با شکوهی در برابر محمود افغان سر خم آورد. یک خطر همچنان به سلطان محمود وجود داشت و آن خطر همان ولیعهد بود که از اصفهان خارج شده بود و به قزوین رفته بود. محمود یکی از سرداران خودش به نام امان الله خان را به قزوین فرستاد. آن شهر را محاصره کردند. طهماسب فرار کرد و این شهر به تصرف افغانها در آمد. کارهایی در آن شهر کردند که موجب شورش مردم قزوین شد که در آن 4000 افغانی کشته شدند. خود امان الله خان نیز در قزوین زخمی شد و عقب نشینی کرد و به اصفهان برگشت. محمود افغان با این اتفاق خشمگین شد و ضیافت را در اصفهان تشکیل داد و بزرگان آن شهر را جمع کرد و همه را از دم تیغ گذراند. دستور قتل عام درباریان را صادر کرد و 12 از پسران و 6 از برادران شاه را کشت. حتی یک طفل 7 به نام باقر مرزا را از دامان پدرش سلطان حسین جدا کردند و کشتند. بدین ترتیب قتل عام صورت گرفت. 2 بعد از این کشتار محمود افغان دچار جنون شد. به گونه ای که اطرافیانش مجبور شدند او را دستگیر کنند. و پسر کاکایش اشرف را در 1137 قمری یعنی 2 بعد از تصرف اصفهان جانشین او کنند و بعدا نیز ناچار شدند محمود را خفه کنند. در این حال شاه سلطان حسین در منزل تا سال 1140 قمری زندانی بود. در این زمان بود که خبر می رسد عثمانی ها به سمت قزوین و اصفهان حرکت می کنند و می خواهند شاه سلطان حسین را دوباره به حکومت برسانند. زمانی که این خبر به اصفهان می رسد، اشرف افغان فرار می کند. زیرا عثمانی ها قزوین را تصرف کرده و عازم اصفهان بودند. اشرف چون نگران بود شاه سلطان حسین دوباره به حکومت برسد، کسان را فرستاد تا او را به قتل برسانند. بدین گونه بود که سلطان حسین در 1140 قمری کشته شد و جنازه اش را به شهر قم منتقل کردند.